2 ساعت وقت تمامه. 2 ساعت یه دقیقه. آقا اگر 2 ساعت هم میخوای وقت بذاری داری معادله درجه 2 به دست میاری. خیلی زمان بره از این مسیر. ببین فقط کافی حواست باشه که زمانی که در یک تعادل حجم رو کاهش دادیم یعنی فشار رو داریم میبریم بالا. طبق اصل لوشاتوریه با افزایش فشار تعادل میره به سمت مول گازی کمتر، یعنی ایکس تولید بشه. کافی حد اکثر تغییرات رو به دست بیاری، یعنی کل آ و کل دی مصرف بشه، یعنی 2 دهم از دی مصرف بشه، 2 دهم از دی مصرف بشه، در نتیجه 2 دهم ایکس تولید خواهد شد. مقدار نهایی ایکس چقدر میشه؟ شما بگید. میشه 4 دهم. حداقل مقداری که برای ایکس داشتی 2 دهم، حد اکثر مقدار ایکس 4 دهم. پاسخت باید بین 2 دهم تا 4 دهم باشه. گزینه 4 کمتر از 2 دهم رد، گزینه 2 بیشتر از 4 دهم رد، گزینه 1 بیشتر از 4 دهم رد. تنها گزینه ای که بین 2 دهم تا 4 دهمه گزینه 3 پاسخ صحیح.